قبل از اینکه حلقه دستش کنی حواست به این نکاتی که میگم باشه. سلام، اگه این اولین ویدیویی هست که از من میبینید، من محمد جعفر زاهدپورم، روانشناس رابطه. در کانالم در یوتیوب آنچه که در علم روانشناسی یاد گرفتم، آنچه که در اتاق مشاوره و درمان تجربهش میکنم و آنچه که در زندگی شخصیم دارم زندگیش میکنم را در قالب ویدیوهای بلند و کوتاهی بهتون ارائه میدم. پیشنهاد میکنم کانالم رو سابسکرایب بکنید، چون فکر میکنم آورده های مفید و مؤثری میتونه براتون داشته باشه. توی این ویدیو میخوام در مورد علائمی صحبت بکنم که در رابطه عاطفی که میخواد منجر به ازدواج بشه باید یک توجه بسیار ویژه بهش بکنید و قبل از اینکه هر اقدامی برای ازدواج بکنید با طرف مقابلتون باید حتما این نکات رو در نظر بگیرید. این مقدمه رو هم اضافه بکنم که این علائمی که دارم براتون میگم احتمالاً نشانه‌هایی از وجود یک سری اختلالات مهم شخصیتی و روانشناختی هست که در طول زندگی مشترک میتونه مشکلات بسیار عدیده‌ای رو برای شما و طرف مقابلتون حتی ایجاد بکنه. اولین نکته و نشانه، هر گونه علائمی که نشان دهنده عدم تنظیم هیجانی باشه، اینکه طرف نمیتونه هیجانات مهمی مثل هیجان خشمش رو کنترل بکنه. این آدم در زمانی که خشمگین میشه اصلا یه آدم دیگه میشه، یک رفتارهای انفجاری انجام میده، حرفهایی میزنه، رفتارهایی میکنه که خیلی عجیبه و خیلی غیر قابل پیش بینیه و حتی خودش هم بعداً پشیمون میشه و میگه که من نمیدونم چه اتفاقی برام افتاد. حالا بعضیا هستن که اصلا میگن نه تو یه کاری کردی که من اینجوری بشم. اگر این دومی باشه که دیگه در حقیقت کار خیلی خرابه و حتما باید یک تجدید نظر جدی در رابطتون داشته باشید. نکته مهم بعدی، دروغگویی. دروغ‌های خیلی بزرگ یا خیلی رسوا شونده، یک لاپوشانی ها و پنهانکاری هایی که در ابتدای رابطه یا در رابطه اتفاق بیفته، یا حتی دروغ های تکرار شونده و کوچک، دروغ هایی که اصلا هیچ منفعتی هم نداره، عجیبه، هیچ سودی نداره ولی این دروغ رو میگه، انگار یک عادتی وجود داره برای دروغگویی. اینا نشانه های بسیار نگران کننده و مهم هستند. نکته مهم بعدی، با تو، خانواده‌اش و دیگران قهرهای طولانی و تکرار شونده میکنه و این الگو رو خیلی توجه داشته باش که در خانواده‌اش هم میبینی، مثلا بین پدر و مادرش و عمو و خاله هاش هم میبینی. اینا علائم بسیار مهمی هستن. اینا نشانه ها یک سری الگوهای رفتاری و فکری و هیجانی هست که مخربه. و اگر فکر کردی در آینده این اتفاقات برای تو و خانوادت و در مواجهه با تو و خانوادت اتفاق نمیفته، سخت در اشتباهی. نکته مهم بعدی، وابستگی خیلی بیش از اندازه و زود هنگام بهت داره. امور خیلی مهم زندگیش مثل روابط اجتماعیش، روابط دوستانش، خانوادگیش، اهدافش، شغلش تحت تأثیر رابطش با تو قرار گرفته و برای هر موردی توی زندگیش به تو وابسته شده. یک آدم سالم هیجانی تمام عرصه ها و حیطه ها و نقش های مختلف زندگیش رو بینشون تعادل ایجاد میکنه. نکته مهم بعدی، سوء ظن و بدبینی خیلی زیادی داره. از نظر اون آدم‌ها غیر قابل اعتمادن مگر اینکه خلافش ثابت بشه. از همون بسم الله تو باید تلاش بسیار زیادی بکنی برای اینکه اعتماد این آدم رو به خودت جلب بکنی، برای اینکه بهش ثابت بکنی که من راستشو میگم، من دروغ نمیگم، من دارم حقیقتش رو میگم. و این یک تلاش تکرار شونده و فرساینده ای رو از سوی تو میطلبه. نکته بعدی، لجبازی و یک دندگی بی پایانی در تمام گفتگوها و بحثها داره.
یه بحث و گفتگو به نتیجه نمیرسه مگر اینکه شما قبول بکنی حرف اون رو، مگر اینکه شما تایید بکنی آنچه که اون میگه رو. بذار خیلی ساده براتون بگم، هر نوع انعطاف ناپذیری شدید رو اگر در طرف مقابلتون در امور مختلف ببینید، حتما باید آلارمتون روشن بشه و به این موضوع رسیدگی بکنید و براتون مهم باشه. به بیان دیگه، یک نوع خودمرکزبینی و عدم انعطاف مزمن و تکرار شونده رو در این آدم در عرصه‌های مختلف و موقعیت‌های مختلف میتونی به وفور مشاهده بکنی. اینا خطرناکه. نکته مهم بعدی، سابقه خیانت یا لغزش‌های خیلی واضح در روابط عاطفی گذشته‌اش یا تو رابطش با شما. در مورد رابطش با شما که من میگم تکلیف مشخصه، من معمولا به مراجعینم و به مخاطبینم میگم که اگر در رابطش با شما در ابتدای رابطه یا در ماه‌ها و سال اول یا سال‌های اول رابطه شما میبینید که اون آدم لغزش داره و خیانت میبینید، از نظر من داستان مشخصه و دیگه نمیتونیم ما فرصت بدیم، چون جزء رد فلگ ها و پرچم های قرمز رابطه هست. گرچه که در هیچ زمانی از رابطه ما مجاز به خیانت نیستیم، ولی در رابطه عاطفی، در به قول معروف در هانیمون، در ماه عسل رابطه، اگر کسی خیانت بکند به نظر من بسیار محتمل است و شاید حتی نشه گفت محتمل، قطعیه که اون آدم این خیانت رو در آینده هم تکرار خواهد کرد. پس حواستون با این موضوع هم باشد. نکته مهم بعدی، اعتیاد، هر نوع اعتیاد به مواد مخدر، به الکل، به قمار، به سکس، این رو خیلی بهش توجه داشته باشید و به راحتی ازش نگذرید. نکته بسیار مهم بعدی، این که اهداف و چشمانداز زندگیتون فرسنگ ها از هم فاصله داره. مثلا تو به داشتن یک خانواده، تشکیل یک خانواده گرم با 2 تا 3 تا بچه فکر میکنی و اون آدم اصلا به تنها چیزی که فکر نمیکنه تشکیل خانواده و بچه دار شدنه. آدم همش به فکر اهداف تحصیلی و شغلیشه. مثلا اینکه تو میخوای توی مملکت خودت توی ایران بمونی و اون میخواد مهاجرت بکنه، اون ایران رو جایی برای زندگی نمیدونه. این تفاوت‌های اساسی در چشم‌انداز زندگی اصلاً قابل اغماض نیست و باید خیلی جدی در موردش گفتگو بشه و اگر توافقی حاصل نمی‌شود، اگر نزدیکی حاصل نمی‌شود، این رابطه نباید منجر به ازدواج بشود. نکته مهم بعدی، هر گونه تهدید یا اقدام به خودزنی یا خودکشی بسیار مهمه، برای اینکه شما رو تحت تاثیر قرار بده، برای اینکه شما رو توی رابطه نگه داره، برای اینکه حرف خودش رو به کرسی بشونه، برای اینکه به نیازها و خواسته هاش برسه. اگر سمت این نوع تهدیدات و این نوع اقدامات رفت، حتما توجه داشته باشید که این نشانه بسیار واضحی از یک سری از اختلالات جدی شخصیتی هست. و نکته بسیار مهم اینه که این آدم‌ها اصولاً با احساس گناه و خطر ایجاد کردن در شما سعی میکنن شما رو در رابطه نگه دارن، ولی یادتون باشه که شما مسئول درمان اون آدم نیستید. اون آدم به راحتی میتونه با این اقدامات و رفتارهای نابالغانه و تکرار شونده شما رو در رابطه نگه داره و سلامت روان شما رو به شدت تهدید میکنه. و نهایتاً هر نوع اجتناب از مراجعه به روانشناس و مشاوره. اینو نه به عنوان اینکه من خودم مشاورم میگم باید بیایید پیش روانشناس و مشاوره، نه. منظورم اینه که اون آدم، دیدیم بعضی‌ها رو میگه نه برای چی، روانشناس خودشون دیوونه تر از همه هستن، من اصلا قبول ندارم، من اصلا خودم یه پا روانشناسم، این آدم چجوری میخواد به من کمک بکنه؟ یا توجیهات دیگه مثل این که هیچ کس به اندازه خودمون نمیتونه به خودمون کمک بکنه. این نشانه یک نوع خودمحوری، خودشیفتگی، تفکر نارسیستیک هست و خیلی باید جدی بگیریدش. آدم‌ها و مراجعین دردمند زیادی داشتم در اتاق مشاوره نشستن و تنها اومده
میگم چرا با همسرت نمیای؟ میگه که ایشون اصلا اعتقادی به روانشناس نداره. حالا تمام مشکلات رو همون آدم ایجاد کرده ها، رنج‌های بی‌پایانی به همسرش، به پارتنرش داره میده و نمیاد پیش مشاور. و وقتی ازش میپرسم که این از اول اینجوری بود یا نه، میگه بله از همون اول این آدم نه مشاوره ازدواج اومد نه مشاوره رابطه اومد و ما ازدواج کردیم. این نشانه ها از همون اول قابل مشاهده بوده ولی ندیده و رفته ازدواج کرده با همچین آدمی. شما اگر با همچین آدمی در ارتباط هستید و باش ازدواج بکنید، بعدها که در رابطه عاطفی و زندگی مشترکتون طبیعتاً مشکلاتی به وجود میاد، چطوری میخواید حل و فصلش بکنید؟ اگر خودتون نتونید حل مسئله داشته باشید، چطوری میخواید حل و فصلش بکنید؟ اگر این آدم قبول نداشته باشه که بیاد مشاور، پیش مشاور و روانشناس، کارتون بسیار مشکل خواهد بود. برای همین من همیشه میگم این که طرف اعتقادی به روانشناس و مشاور نداره و اصلا نمیاد کمک بگیره، یک نشانه بسیار مهم و جدی هست که باید حتما مد نظر قرار بدید. در انتها ممنونم که من رو تماشا کردید. دعوت میکنم ازتون که باز هم کانال من رو سابسکرایب بکنید، کامنت بذارید، لایک کنید، حمایت کنید برای اینکه بیشتر دیده بشه. اگر این محتوا رو مفید دیدید به دست بقیه هم برسونید. این منو خیلی خوشحال و دلگرم میکنه در مسیری که انتخاب کردم.